درود به همگی، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه بچه‌ها. من اسمم بیژنه و امروز میخوایم با پلاگین ایزوتوپ اوزون 9 مسترینگ رو انجام بدیم. مهمترین چیزهایی که برای مسترینگ لازمه رو بهتون میگم و اینکه حالا با مسترینگ کردنم تا حدودی آشنا میشین. اینم یک نوع مسترینگ. من سعی میکنم تو ویدیوهای دیگه روش‌های دیگه مسترینگ کردن رو هم براتون توضیح بدم. راستی یک ویدیو در مورد مسترینگ با ماکسیمیوز گذاشتم، ماکسیمیوز یا ماکسیموز هر چی که هست. یه ویدیو گذاشتم قبلا، اونو هم اگه دوست داشتین بریم ببینین حتما، اونم خیلی چیز خوبی شد. خب آقا، این ایزوتوپ نسبت به ماکسیمیوز یک عیب خیلی بزرگ داره که اونم اینه که سی پی یو خیلی زیادی استفاده میکنه که این واقعا آزاردهنده است، ولی به جاش امکانات خیلی بیشتری بهتون میده و واقعا چیز خیلی خوبیه. قبل از هر چیزی یکی از امکانات خیلی باحال و عجیب غریب ایزوتوپ اوزون رو بهتون بگم. اونم اینه که ایزوتوپ اوزون خودش به صورت خودکار براتون مسترینگ رو انجام میده. ببینین روی این گزینه اینجا میزنین و حالا یک سری تنظیمات داره. مثلا میگه که میخوای از چه مدل پلاگینایی برات استفاده بکنم، مدرن یا وینتیج، یا اینجا میتونی یک سری چیزا رو تغییر بدی. اینا دیگه زیاد چیزی نداره. مثلا حالا اینجا منوالش که خودش تصمیم میگیره چه تنظیماتی روی موزیکتون انجام بده، اما مثلا رفرنس هم داره. شما یک موزیک وارد میکنی بهش و میگی که موزیک منو شبیه به این مسترینگ بکن، که البته اینشو من یکی دو بار امتحان کردم، زیاد جالب نشد، ولی این منوالش واقعا خوبه. الان مثلا امتحان میکنیم، بزنیم. خب الان میگه که موزیکو برای من پخش کن تا مسترینگ رو انجام بدم. من یه تیکه شلوغ موزیکم آوردم و پلی میکنم که این کارش رو انجام بده. آقا راستی کانال هم سابسکرایب کنید، لایک و نظر و اینا رو یادم میره بگم، نمیدونم چرا. حمایت بکنید، دمتون گرم. این دو وقته داره آنالیز میکنه، ببین تمام مراحل رو مینویسه. داره مثلا داینامیک رنج رو اوکی میکنه، کمپرسور باز میکنه، همه این کارا رو انجام میده. خب الان مسترینگش تموم شد. خب من اکسپت رو میزنم و میبینین که خودش به صورت اتومات یه سری کارا کرده. ببینیم چیکار کرده. مثلا اومده اکولایز کرده، تشخیص داده این فرکانس های کم زیاده، این کمه، باز خودش برده بالا تا حدودی اوکی کرده. البته این خودتون باید یه کمی وارد عمل بشین، یه جایشو تغییر بدین، چون هرچی باشه اتومات یه کمی محتاطانه عمل میکنه، ولومو خیلی نمیبره بالا و دیگه خودتون باید یک چیزاشو دست بزنین، ولی کارش خوبه. مثلا اومده مولتی بند کمپرسور رو خودش انجام داده و ماکسیمایزر هم که اومده زده که ولوممون رو انگار اوکی کنه. ببینیم چیکار کرده. خب آقا، حالا بریم خودمون مسترینگ رو انجام بدیم. اوکی، اینا همه رو من پاک میکنم و از اول. خب آقا، مرحله اول من میام یک اکولایزر روی موزیکم اعمال میکنم که اون فرکانس بالاتر از 20 کیلوهرتز و پایینتر از 20 هرتز رو کات کنم. ببینین مثلا همین یکو میام روی های پس میشه اینجا، اینو میزنیم و تعیین میکنیم که بیاد. بذار بنویسم. حالا از اون طرف هم همین کار رو انجام میدیم، فقط این دفعه یه کات اینطوری میزنیم. اینو هم فکر کنم تا آخر بیاری. اوکی، من اینو خیلی وقتا 25 یا همون 30 میزنم چون واقعا شنیده نمیشه. ببینید الان فکر میکنم 25 هم اوکی. البته حالا زیاد مهم نیست، همون 20 به پایینم اوکی. خب آقا، ببینیم که جایی از کلا موزیکمون فرکانسش کم و زیاد نیست که میکس کنیم. خب آقا، من احساس میکنم حجم موزیک یکم کمه. خب مال این بازه فرکانسی یکم کمه، اینو یکم افزایش میدم ببینیم چجوری میشه.
خب این از این. خب از فرکانس های بالاش هم یک کمی آوردم پایین، فکر میکنم یک کمی تیزیش زیاد بود. خب جای دیگه شو زیاد دست نمیزنیم. اینا رو فکر نکنین زیاد بردم بالا، این کلا تا 6 دی بی بیشتر نمیبره بالا. این الان اینجا که هست دقیقاً 2 دی بیه، زیاد نیست. الان این به 1 دی بی هم نرسیده ببینید. خب آقا بعد اکولایز میرسیم به مرحله یک داینامیک EQ باز کنیم. البته اینجا داینامیک EQ یا همین داینامیکس دوتاش حدوداً یک کار انجام میده، فقط محیط کاربریش و نوع کاربریش فرق میکنه. مثلا داینامیک EQ دقیقاً همین اکولایزر برای شما میاره و میتونی دیگه مولتی بند کمپرسوره. اوکی، اینم همونه، فقط یه حالت دیگه ای داره. شما میای بازهای مختلف رو انتخاب میکنی و تعیین میکنی مثلا این بازه رو چقدر کمپرس بکنه، به یه حدی که رسید کمپرس کنه. خب حالا من اینجا از همین داینامیک EQ استفاده میکنم، فکر میکنم بهتر بهمون جواب بده. و برای این فرکانس نه، برای فرکانس تیزمون یکم استفاده میکنیم که خیلی جایی که خیلی تیز میشه جلوشو بگیره. بشنویم. این خطر رو دارم میبرم بالا، این مرز کمپرس کردنشه که یعنی به چه حدی که رسید بیاره پایین. اوکی، این الان من یکم آوردم بالاتر تا سریع نیاره پایین، یعنی کلن فرکانس های تیزمون رو نیاره پایین، فرکانس های بالامون رو. برای این محدوده هم یکی گذاشتم. فرکانس پایینمون هم یک کمی اگه کنترل شده تر باشه بهتره. ببینیم. خب آقا راستی اگه آلتو نگه داری میتونی بازهای مختلف رو بشنوی. تو اکولایزرمون هم همینطوره. ببین سولو میکنه برات، اینو یادم رفته بود گفتم بگم. خب آقا حالا برای که تایم ویدیو زیاد نشه اینا رو باید خیلی دقیق بشینم میکس کنم. الان چون تایم ویدیو زیاد میشه یه کمی زودتر ازشون رد میشم. خب بعدش ایمیجر دیگه. آره ببینید اینجا یک گزینه دیگه، حالا اونو بعدش میبینیم. خب بریم ایمیجمون رو انجام بدیم. ببینید من برای ایمیجم میام 4 تا کانال رو حتما ایجاد میکنم، یعنی کلا اینطوری ایمیج میکنم. و یه گزینه خیلی خوبی که اینجا داره، خودش میاد براتون تعیین میکنه بازار با توجه به موزیکتون. ببینید خب روی این لرن زدم، روی این لرن این بالا که بزنی خودش شروع میکنه آنالیز میکنه و بازه بندی میکنه. ولی من یه کمی بعدش تغییر میدم معمولا. خب آقا من اول میام از بازار پایین شروع میکنم، یکی یکی ایمیج میکنیم. البته اینو بگم که این موزیک تو ایمیج و ایناش من خیلی حواسم بوده اوکی هست تا حدودی. الان فرکانس های پایینش زیاد وایت میگم زیاد سایت نیست، زیاد لازم نیست اینو بیارم وسط، ولی بازم بشنویم. میبینی خودش اوکی هستن. بعضی موزیک ها هست این قشنگ بازه، این فرکانسش واقعا لازمه. حالا من اینو بازم 50% میانم پایین. خب بازه بعدیمون این تیکه انگار میشه بازه لومیدمون. خب بشنویم.
غیر فعاله. این نمیخوام زیاد بیاد وسط، همینقدر بسه، یا شاید اصلا هم عادی هم خوبه. خوبه، اینو دست نمیزنیم. بازه بعدی بازه میدمون میشه. خوبه، خیلی واید بشه خراب میکنه. بریم بازه بعدیمون. اینو فکر میکنم بعد تا اینجا بیاریم دیگه. اینو من یکم بیارم جلوتر رو همین 5000. خب بریم برای بعدش. خب ببینید یک چیزی داره ایزوتوپ به اسم لو اند فوکوس، روی فرکانس پایینتون تمرکز داره و میتونین یه کارایی روش انجام بدین، مثلا پانچی یا اسموس، که خب پانچی مسلما تقویت میکنه، اگه کیکی دارین تو این بازه باعث میشه بهتر بکوبه، کوبشش بیشتر بشه و انگار تفکیک شده تر بکوبه. خب و هر چقدر بیشترش کنین باعث میشه که کوبش کیکتون بیشتر بشه. زیاد پیشنهاد نمیکنم، در موارد خاص استفاده میشه. الان اگه بخوام نشون بدم، ببینید مال این بازه، یکم کار کنیم. آها اینو از تو ایمیجر درست. مثلا من میذارم روی این بازه. خب اگه الان اینو زیاد بکنم کیکمون کوبشش یه کمی بیشتر میشه، مال این بازه یه کمی پانچ تر میشه. ببینید نمیدونم تفاوتش یک خیلی کمه، اگه متوجه نمیشین. کارو داره خراب میکنه، یعنی وقتی میکوبه بیسمون میره پایین. و حالا من الان از این استفاده نمی کنم، فقط میخواستم یک توضیح بدم که در جریان باشین. خب بعد اینا کار واجب دیگه ای نداریم، یعنی اصلی ترین کارهایی که توی مسترینگ بعد انجام بدیم یکی همین اکولایز کردنه، بعدش هم یک مولتی بند کمپرسور و ایمیجر و آخرش هم ماکسیمایزر. خب برای مرحله بعد من میتونم الان یک کمپرس باز کنم، اول یکمی کمپرسش کنم، بعد بریم سراغ لیمیتر و ماکسیمایزر و اینطور چیزا، یا اینکه مستقیم بریم برای ماکسیمایزر. خب ببینیم. خب میشه یه کمی اول کمپرسش کنیم. خب من یه دونه از این مترها بیارم، متر، اینو بیاریم اینجا که ببینیم داریم چی کار میکنیم و بریم برای یکم کمپرسش کنیم. خب این خودش داره کارش رو خوب انجام میده. این اوتو رو اگه برداریم خب آقا اینو زیاد تنظیماتش رو دست نمیزنیم. خب تنظیماتش همون چیزاییه که قبلا توی آموزش کمپرسور گفتم، ریشیو، اتک و ریلیز و همینطور چیزا. اینو اگه آموزش کمپرسور رو ندیدین حتما بریم ببینید. مولتی بند هم همینطور، آموزش مولتی بند رو هم دادیم. اکولایزر هم فرکانساشو گفتم. ایمیجر چیز خاصی نداره، توی هم ماکسیمیوز گفتم، الان هم توضیحش رو دادیم و همین دیگه. اینجا چیز خاصی نداره. اینا هم یه سری مودهای مختلفی که خود ایزوتوپ اضافه کرده، مثلا رو اسموس
مسلما یه کمی نرمتر کمپرس میکنه، روی شارپ یه کمی خشنتر کمپرس میکنه. ایناشو دیگه بعد ببینید بهترین حالتش رو خودتون پیدا کنید. خب آقا من احساس میکنم این اتو روشن باشه بهتره. خب آقا میرسیم به مرحله آخر مسترینگمون که همون میخوایم دیگه موزیکمون رو داینامیکاشو یه کمی همسانتر بکنیم، یه کمی ولوم رو ببریم بالاتر و انگار داینامیک رنجش رو اوکی کنیم. خب برای این میتونیم از لیمیتر استفاده بکنیم یا از ماکسیمایزر که من 100% ماکسیمایزر رو الان استفاده میکنم چون فکر میکنم بهتره. ببینیم که چجوریه. ببینین این خودش اینجا چند تا اسلایدر داریم، من توضیحش رو بدم با این باشو. یکی اینه، این مثل همون ریلیزه، هرچی بالاتر باشه نرمتر کارمون رو کمپرس میکنه و انگار نرمتر کار رو انجام میده که تو این کار چون تمپومونم بالاه فکر میکنم بعد از اینم یه کمی بیاد پایین تر چه برسه به بالاتر. حواستون به این بغل باشه. میبینین که از صفر الان که خاموشه رد میشه. ببینین خب آقا اول از همه اینو من کمتر میکنم چون بعد اینکه کیک میکوبه موزیک ولومش تا یک چند میلی ثانیه بعدش پایینه. خیلی باید با دقت گوش کنید. من که الان دارم میشنوم احساسم همینه. خب آقا این خودش گذاشته رو -2. خب من احساس میکنم همین اوکیه. حالا بازم یکم میارم پایینتر ببینیم چطوری میشه. ببینید من یه توضیح برای این بدم. اینو هر چقدر میارم پایینتر داره کمپرس بیشتری روی کارم انجام، یعنی اون قله ها رو داره بیشتر میزنه و موزیکم و ولومش رو یکم میبره بالاتر. اما اگه اینو زیاده روی توش بکنی موزیکتو له میکنه، باعث میشه کارت خراب بشه. مشکل خیلی از بچه‌ها اینه که برای اینکه ولوم موزیکشون رو ببرن بالا میان تو این زیاده روی میکنن، مثلا میارن تا این 6 و 7. کارشون خیلی کمپرس میشه، ولومش هم در واقع نمیره بالا، یعنی بیشتر کارو خراب میکنن. یک کم شاید بره بالاتر ولی کارتو به نظرم نباید خراب بکنی برای اینکه یک کمی ولوم موزیکت بیشتر باشه. من فکر میکنم الان تا -3 هم داشت جواب میده. آقا من احساس میکنم صدای ورودیمون یکم زیاده. میام از اینجایی که کمش میکنم. ببینید این ورودیمونه، این خروجی، اینو اگه کم کنیم به ماکسیمایزرمون ولوم کمتری وارد میشه. ببینید اصلا کمپرس نمیکنه چون نمیرسه. ولی این یکی دیگه خروجیه، این اصلا تأثیری روی ماکسیمایزرت نداره. صدایی که خارج میشه از ماکسیمایزر رو میتونی کم و زیاد کنی. من که ورودیمون رو کم میکنم در حد همون 2 dB. خب آقا به نظر خودم اوکی الان. بشنویم ببینیم چقدر تغییر کرده. قبل مسترینگ خوبه. آقا به نظر خودم که عالی شده. البته مسترینگ اصلا اینطوری نیست که یه بار بشینی پای کامپیوتر 1 ساعت 2 ساعت پشت سر هم مسترینگ رو انجام بدی و دیگه تموم. نه، الان مسترینگ میکنی، پروژه رو سیو میکنی، فردا دوباره میای چک میکنی، اشکالاتش رو دوباره میگیری، چون گوشت بعد اینکه مسترینگ تموم میشه خیلی خسته میشه معمولا. و یه مرحله چند باره، یعنی چند بار تو بازهای زمانی مختلف بعد بیای مسترینگ بکنی و مدل‌های مختلف مسترینگ. مثلا یه بار با اوزون مسترینگ کنی، یه بار با لیمیتر و نمیدونم پلاگین‌های خود FL استودیو، یه بار مثلا با پلاگین‌های فاب فیلتر مسترینگ کنی. روش‌های مختلف، یه بار لیمیتر واکنی، یه بار ماکسیمایزر، یه بار اکولایزر تو یه طور بزنی، یه بار یه طور دیگه. همه اینا رو هی آزمون و خطا باید بکنی تا آخر یه مسترینگ
خوب به دست بیاریم. و از مسترینگ زیاد انتظار نداشته باشین. شما باید میکستون خوب باشه که توی مسترینگ خروجی خوبی بهتون بده. اگه میکستون بد باشه مسترینگ جادو نمیکنه. اصلا این روش کار کردن که تو مسترینگ به امید مسترینگ بیای جلو اشتباه. حالا تو ویدیوهای آینده میام قشنگ نکات، اشتباهات و چیزایی که توی میکس و مسترینگ شما انجام میدین یا خیلی انجام میدن و بهتون میگم که اونا خیلی مهمتر از اینکه چطوری یاد بگیرین با این پلاگینا کار کنینه. یعنی اینکه بدونین کلا میکس و مسترینگ چطوریه خیلی مهمتره. خب آقا خیلی ممنون که ویدیو رو تا اینجا دیدین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اون زنگوله هرم بزنین که خیلی مهمه. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی میبینمتون.